خام مستی ما گوشه خرابات است. خدا شجر دهد ترکی این مارد کرد. توی خرابات تماشا بده، توی خرابات تماشا بده، تا شهدا رفته دعا کنه، تا شهدا رفته دعا کنه. خواجه صفا صفا به گلها کنه، از پی نالیدن بلبل بره. دلبرکم بیا به کابل بره، دلبرکم بیا به کابل بره، سیل گل مرغول کابل بره. واده ما و تو به پایان چار، گشت خرامان و بیا مثل کار. کار من از عشق تو گردیده چاک، هی از خطه ها سوی سر پل بره. دلبرکم بیا به کابل بره، دلبرکم بیا به کابل بره، سیل گل مرغول کابل بره. دلبرکم بیا به کابل بره، سیل گل مرغول کابل بره. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو و شما بسیار تشکری میکنم که این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیوی امروز ما آموزش آهنگ بسیار زیبای استاد زلان می باشه که امروز ما سرش کار میکنیم. دوستای عزیز، ما همونطوری که کل ما میفهمیم در راگ کافی ما مصروف هستیم و امی آهنگ زیبا هم همچنان در راگ کافی جور شده. دوستای عزیز، ما زیادتر آهنگای پشتور در این آهنگ کار کردیم، زیادتر آهنگای پشتور پیدا کردیم و ما امروز این آهنگ درید کار میکنم. و چرا ما آهنگ زیاد کار میکنم؟ به خاطر از اینکه ما اموسکیل راگه، امو احساس راگه کاملا در مغز خود ثبت بکنیم که تا هیچ وقت فراموش نشه و ما تمرینش کنیم. البته راگ ها وقتی که ایندی ها ایار تمرین میکنن در بعض ترانه ها یا خیال ها و یا به شکل دیگه کلاسیک اونا را تمرین میکنن که ما به شکل کلاسیک تمرین نمیکنیم، چون در ترانه و خیال و اینا در ریتمای بسیار کلاسیک نو تمرین میشن. در تین تال مثلا یک تال یک تال و تین تال اینا که در افغانستان این تالا مورد استفاده نداره و ما و همچنان خیال و ترانه و اینا که هستن اینا به یک رقم کلمات یعنی لسان دو انتخاب میشن، به لسان خوانده میشن که اصلا و لسان هیچ معنا نداره. اکثرا لغتایی است که هیچ اصلا معنا نداره، مقصد که قسم او ساختن که اموراگ دهش تمرین میشه. ما همو کار در آهنگ میکنیم، یعنی ما اموراگ میخوایم که در آهنگ تمرین کنیم. از یک طرف که کلتور ما، مملکت ما، مثلا امو موسیقی ما افس شوه و از یکی به دیگه انتقال بیافه و از طرفی هم به لسان خود ما هست که ما معنایش هم میفهمیم و از به طرفی هم که کلی ما خاطره داریم از اینا. و از او خاطر که اگر مثلا بر دوستای ما سوال کنن که چطور ما آهنگ قدر تمرین میکنیم ولی خیال و ترانه و اینا تمرین نمیکنیم، به خاطر ازی که نتوری یک دلیل داریم برش. و این آهنگ زیبا که آهنگ سازش خود استاد زلان می باشه و دو بیتی هایی که اینجا استفاده شده حتما یا دو بیتی های محلی هستن که شاید از اینا معلوم نیست و بسیار زیادی زیبا کار شده. دوستای عزیز، ما افتخار میکنیم برای استادای مثل استاد زلان که افغانستان یک وقت اینا را داشت و
امیدوار هستیم که ما تا که زنده هستیم نسل های آینده همچنان قدر از اینا را بفهمند که اینا بسیار زیاد خدمت کردن در کلتور موسیقی افغانستان، که ما هر کدوم به نوبت خود ما وظیفه ما است که این گنجینه های هنری افغانستان هستن، اینا را ما باید که از سینه به سینه، از نسل به نسل ما باید انتقال بدیم. تمام زیبایی های کلتور موسیقی افغانستان اینمی آهنگ هستن که ما باید سرشان کار کنیم دوستای عزیز. و شاید یکی دو آهنگ دیگه هم ما دمی راک در روزهای آینده کار کنیم و ما بعد از او شروع میکنیم به راگ دیگه که مربوط تات کافی می باشه، راگ پیلو می باشه دوستای عزیز. ولی آل ما میریم یک جایی را دوستای عزیز کار میکنیم و ما از شما بازم بسیار دوستانه تقاضا میکنیم که کاسی های از این ویدیو را لطفاً ببخشین، برزی که ما یک استاد موسیقی نیستم، نوازنده هارمونیوم نیستم، ما به توانی که یاد گرفتیم ما برای شما او را انتقال میتم و امیدوار هستم که مورد استفاده شما قرار بگیره. دوستای عزیز، این آهنگ زیبا را ما میخوایم دوباره از امی اف بخونم، چون امی آهنگ ریتمش مغولی است و ریتم مست است، خوبتر است که ما از نوتای از کرچ بالا بخونیم. خب اگر ما نوتای راگ کافی گفتیم که گاونی دی کمال فیا فلت هستن، اگر ما از اینجا بخونیم چی رقم اسکیل ما شکل میگیره. سا ری گا آهنگ از یک آلاب زیبا شروع میشه دوستای عزیز. آلاب از این اینجا شروع میشه، از سه شروع میشه. خدا شجر ده ترکی این مارد کرد. خب در آلاب ازی دوستای عزیز نوت‌های بیرون از البته دی آهنگ همچنان شما قسمی کشیدین شافردم استفاده شده که بیرون از اسکیل استفاده شده. حالا ببینید شما که آلاب چه رقم شروع شده. اینجا شما نی رو دیدین که نی همچنان اینجا شدش استفاده شد. که ما یک نوت اینجا بیرون از اسکیل دیدیم که استفاده میشه و در راگ کافی اردوی نی میتونه استفاده شده و استفاده میشه بسیاری وقتا در آهنگا استفاده شده و همچنان اردو گا استفاده شده. با شافرد از این قسمت شروع میشه. امی شما اینجا گا را میبینین که در این آهنگ همچنان گا هم اردو نوتش استفاده شده در شافردش البته و شافردش از گای شد شروع میشه. مقام مستی ما
شاگرد ترکی این امارت کرد. آهنگ دسته استارت میشه دوستای عزیز و از اینمی کورد اف ماینر کورد آهنگ شروع میشه. کوی سبا کوی خرابات تماشا بری، کوی خرابات تماشا بری، تا شهدا رفتن دعا کنی، خواجه صفا صفا به گلها کنی. بازی قسمتش از پا شروع میشه دوستای عزیز. امی کورد است اما ای ورژن میشه، این اینجا ای پا از اینجا میام. از پی نالیدن بلبل بریم، سیل گل مرغول کاکل بریم. از پی نالیدن بلبل بریم، دلبرکم بیا به کابل بریم. از پی نالیدن بلبل بریم، دلبرکم بیا به کابل بریم. ای آسایش بود دوستای عزیز و میلودیش از امی خود آهنگ استفاده شده، یعنی ایده کنون میشه. وعده ما و تو در پایان چو، گشته خرامان و بیا مثل کو. کار من از عشق تو گردیده چو، از خط هاسون سر پل بریم، دلبرکم بیا به کابل بریم. دوستای عزیز آهنگ تنها اونمو آسایش است که تکرار شده میده، یعنی در حقیقتی انترام نداره دوستای عزیز. قسمی آهنگای محلی اصلا انتره اکثر ندارن و این آهنگام همچنان از جمله می رقم آهنگا می باشه. میریم دوستای عزیز یک جای آهنگ ما در مغولی، تال مغولی که تمپوش 25 میمانیم، ایره ما تمرین میکنیم. گوشه خرابات
عزیز، این بود موضوع ویدیو امروز ما. بسیار از شما تشکر میکنیم از اینکه تا آخر ویدیو همراه ما بودین و ما را سپورت کردین. لطفاً لایک و سابسکرایب و شیر فراموشتان نشه. دوستای بسیار عزیز، ما شما را تا ویدیوی دیگه به خدا میسپارم. پیتروت.